به نام نور، درود و مهر. به یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی خیلی خوش اومدی. به یک ویدئوی جدید و یک ویدئوی متفاوت خیلی خوش اومدی. عزیزای دلم، همه ما توی روابطمون دلمون میخواد وقتی که با کسی صحبت میکنیم درگیر سوء تفاهم نشه و یا اینکه وقتی که حرفی رو میزنیم مفهوم واقعی حرف ما رو بفهمه، نه اینکه از دیدگاه خودش به حرف ما بخواد نگاه کنه و درگیر نوعی سوء برداشت و سوء تفاهم بشه. توی زندگی روزمره ما خیلی از کلمه اما ممکنه استفاده کنیم، اما کلمات و جملات قبل و بعد از اما میتونن روی نوع نگاه آدمای اطراف ما خیلی تأثیرگذار باشن. ما طبق تعاملاتی که با آدم‌های توی زندگیمون داریم دلمون میخواد روابطمون به زیباترین شکل پیش بره و از طرفی اگر جایی با کسی حرفی میزنیم دلمون نمیخواد در عین حال که حسن نیت داشتیم اون آدم نگاهش نسبت به حرف ما تغییر کنه و حتی احترامش نسبت به ما از بین بره و یا اینکه احساس کنه که ما احترامی نمیخواستیم به اون آدم بذاریم. چی میشه که این اتفاق میفته با همین کلمه اما؟ یک سری چیزها رو من اینجا نوشتم که میخوام بهتون بگم. گاهی وقتها جابجایی یک سری جملات میتونه تأثیر روی روند کل زندگی شما بذاره. جمله اول: دوست دارم اما باید در موردش فکر کنم. وقتی که کسی به شما میگه آیا شما احساسی نسبت به من داری؟ میگی من دوستت دارم اما باید در موردش فکر کنم. چیزی که اون آدم دریافت میکنه از حرف شما اینه که شما دوستش نداری. هنوز ذهنت درگیره، هنوز میخوای فکر کنی به اون احساس. درسته؟ هنوز شک داری که آیا اون حس درونت واقعیه یا نه. یا دوست دارم بیام اما خیلی خستم. اون شخص اما خیلی خستم رو میشنوه و چیز دیگه ای رو نمیشنوه، حتی نمیفهمه که گفتی دوست دارم باهات بیام، فقط توجهش به این جمله بعد از اما هست. یا جمله دیگه: به نظرم کارت عالی بود اما لحنت میتونست خیلی بهتر از اینا باشه. چیزی که میشنوه: تو لحنت خوب نبود، لحنت خیلی بهتر از اینا میتونست باشه. ولی نمیفهمه که قبلش بهش گفته بودی به نظرم کارت عالی بود و اونو تحسین و تمجیدش کرده بودی. و یا کسی که توی رابطه هست بگه به نظرم دختر یا پسر خوبی هستی اما قصد ندارم توی رابطه باشم یا قصد دارم توی رابطه باشم. چیزی که اون شخص میفهمه فقط همین جمله است: اما قصد ندارم توی رابطه باشم. این برای کسایی هستش که وارد یک رابطه شدن اما نمیخوان رابطه رو ادامه بدن و شخص احساس میکنه که نادیده گرفته شده و اصلا شما بهش توجهی نداشتی، احساس خوبی بهش نداشتی. خب تا اینجا چه اتفاقی افتاد؟ ببینید، زمانی که ما با طرف مقابل داریم صحبت میکنیم مغز ما در اصل داره بخش اول رو میبینه: دوستت دارم، دوست دارم بیام، به نظرم کارت عالیه، به نظرم دختر یا پسر خوبی هستی. مغز منی که دارم این جمله رو بیان میکنم این بخش اول رو میبینه، اما مغز مخاطب متاسفانه این بخش رو میبینه: باید در موردش فکر کنم، خیلی خستم، لحنت میتونست بهتر باشه، دیگه نمیخوام توی این رابطه باشم. و همین باعث ایجاد همون سوء تفاهم ها میشه و شما رو میکنه آدمی که زمانی که میخواید توی ارتباط با همین افراد قرار بگیرید چی پشت زمینه ذهنشونه؟ اینه که خب الان میخواد یه حرف مثبت بزنه، خدا میدونه پشتش میخواد بهمون چی بگه. یعنی این آدم در مقابل شما گارد میگیره. چرا؟ چون اول جمله مثبت رو شنیده، بعد این جمله منفی رو شنیده و این منفی تمام اون مثبت رو زده خراب کرده و این یک واقعیت توی تعاملات. نمیدونم تا الان برای شما پیش اومده یا نه. همین جای ویدئو یک لحظه پوز کن و بنویس چقدر این مسئله رو تجربه کردی و چه اتفاقی افتاده.
و حالا من میخوام بهت بگم چه کار کنی که دقیقاً با همین جمله همه شرایط و نوع نگاه اون شخص رو نسبت به خودت تغییر بدی. خب یه مهمون داریم، آقایانم اومده که کنارمون باشه. ببینید عزیزای دلم، ما قرار نیست به معنا و مفهوم این جمله دست بزنیم، اما میایم چه کار میکنیم؟ میایم ترتیب و چیدمان این جمله رو عوض میکنیم و به نوع دیگه بیانش میکنیم. چجور؟ من جمله بعد از اما رو میارم قبل از اما. ببینید چی میشه. زمانی که من جمله رو میارم اول، باید در موردش فکر کنم. اما دوست دارم. و چیزی که توی ذهن مخاطبت میمونه، دوست دارم. یا خیلی خستم اما دوست دارم باهات بیام همراهیت کنم. و اون شخص این جمله رو توی ذهن خودش نگه میداره. دلش میخواست با من بیاد ولی خب خسته است و حس مثبتی بهش میده. لحنت میتونست بهتر باشه ولی به نظرم کارت عالی بود، تو فوق‌العاده‌ای. باز اینجا هم شما یک حس مثبت به مخاطبت میدی. و جمله آخر، قصد ندارم دیگه باهات این ارتباط رو ادامه بدم، اما به نظرم تو دختر خیلی خوبی هستی یا تو پسر خیلی خوبی هستی. و دقیقاً مخاطب شما جمله بعد از اما رو میشنوه و همون رو توی ذهنش نگه میداره و حس مثبت رو از شما میگیره. تا اینجا شما کاملا متوجه شدید که دقیقاً با این تغییر چه اتفاقی میافته. حالا من از بعد روانشناسی این موضوع رو برای شما باز میکنم که اصلاً چرا این اتفاق میافته. ببینید، ما دو نوع سوگیری شناختی داریم. یکیش سوگیری منفی نگری، یکیش سوگیری پس افت یا پیشرسی. توی سوگیری منفی نگری انسان عادت کرده و یاد گرفته که بیشتر عکس العمل به تمام اون جملات منفی نشون بده یا اون صداهای منفی. مثلا شما زمانی که توی یک جنگل باشید صدای خشخش میشنوید، احساس نمی کنید الان داره یک باد میوزه و باید شما لذت ببرید. اون صدای خشخش در جا این آلارم رو توی ذهن شما براتون میزنه که ممکنه یک حیوان الان پشت این درخت ها باشه. چی اون پشته؟ و یک حس ترس به شما میده و به شما میگه که فرار کن، زود این موقعیت رو ترکش کن. و یا اینکه کلا توی هر موقعیت و شرایطی که باشید، اول نگاه ها و عکس العمل ها میره سمت اون جملات منفی، هر چیز منفی. چرا؟ چون مغز ما یاد گرفته عکس العمل نشون بده سریع و به خاطر همین منفی ها رو خیلی سریعتر میبینه و میپذیره. اما سوگیری پس افت یا پیشرسی اون چیه؟ دقیقاً همینه که ما یاد گرفتیم اون چیزی رو به خاطر بسپاریم که در انتها داریم میشنویم. دیدید خیلی ها میگن که مثلا من یه عالم خوبی کردم، همه کار برای این آدم کردم، اما چیزی که توی ذهنش مونده و چیزی که داره به یاد میاره همون یه رفتار اشتباه من بود. و این همون سوگیری پیشرسی هست یا سوگیری پس افت. یعنی دقیقاً چیزی که در انتها برای آدما به جا میذارید همون توی ذهنشون میمونه. دقیقاً توی نوع بیان ما، نوع گفتار ما، توی تعاملاتمون با انسان هم همینه. هر چیزی که در انتها، هر خاطره‌ای که در انتها از شما دارن، اونا رو بیشتر به یاد میارن و این بر حسب روانشناسی کاملاً اثبات شده. یک مثال براتون میزنم. شما یک جایی هستید، توی یک مهمونی هستید، اما یک اتاق هست که اون اتاق یک فیل داخلشه. شما میخواید لذت ببرید از مهمونی و جلوی اون اتاق ایستادید، اما همش ترس و نگرانی و استرس این رو دارید که مثلا نکنه اون فیل بیاد بیرون، نکنه آسیبی به من بزنه و 1001 اضطراب و استرس دارید. توی این لحظه و این موقعیت بهترین کاری که شما میتونی انجام بدی برای که اون استرس و اضطراب از بین بره درون شما،
حذف علت اصلی حس منفیه. یعنی زمانی که شما به جای امن اون فیل رو منتقل کنی و دیگه اون فیل تو اتاق نباشه، همه میتونن توی اون مهمونی دیگه لذت ببرن و بدون ترس و استرس اون روز رو بگذرونن. چرا؟ چون اون علت اصلی منفی رو که باعث حس منفی میشه شما حذفش کردید. فیل یک مثال، نه اینکه بگید خود فیل مثلا موجودی هستش که حس منفی رو بخواد بده، نه، یک مثال هست که من دارم برای شما میزنم. پس حذف کردن عامل اون حس منفی دادن به طرف مقابل خیلی مهمه که ما توی این شرایط دقیقاً میایم با همین تغییر و در اصل با همین جابجایی اون شرایط منفی رو برای طرف مقابلمون حذف میکنیم. و موضوع آخر، حس اطمینان، ایجاد اطمینان و یا اطمینان بخشی. توی روابط ما خیلی وقتها زمانی که توی رابطه هستیم طرف مقابل ممکنه با خودش درگیر این موضوع بشه که این حس منو میخواد، منو دوست داره، دلش میخواد هنوز با من باشه، دلش میخواد به این رابطه ادامه بده. نکنه خسته شده از این رابطه و 1001 احساس منفی که درون این آدم موج میزنه. چرا؟ به خاطر اینکه گاهی وقتها ما بلد نیستیم اون احساسمون و یا اون جملاتمون رو بیان کنیم و توی یک چنین موقعیتی اگر من کسی رو دوست داشته باشم بهش مثلا به عنوان مثال چی میگم؟ میگم من باید در مورد چیزی که شما از من خواستی فکر کنم، اما دوستت دارم. و اون لحظه این حس اطمینان رو کاملا شما به طرف مقابلت میدی و اون آدم دیگه به این جمله ها توجه نمیکنه. تنها چیزی که تو ذهنش میمونه اینه که خب دوستم داره. حالا میخواد در مورد این مسئله که باهاش بازگو کردم صحبت کنه، مثلا فکر کنه، یا مثلا صحبتی بین شما رد و بدل میشه درباره سفر رفتن، درباره این که مثلا بخواید مهمونی برید خونه پدر و مادرتون برید. خب شما خسته ای، میگه که من خیلی خستم اما دلم میخواد همراهیت کنم و دلم میخواد توی جمع شما حضور داشته باشم. طرف مقابل تنها چیزی که از شما میبینه و میشنوه همون حس اشتیاق حضورت در کنار ایشون و در کنار خانوادشه و یا هر چیز دیگه، و اونجاست که شما این حس اطمینان رو به طرف مقابلت میدی. گاهی وقتها جملات تمام زندگی ما رو خیلی راحت میتونن تحت تأثیر قرار بدن و این ما هستیم که با انتخاب آگاهانه چینش کلمات در کنار هم میتونیم تعاملات بهتری توی اجتماع داشته باشیم و روابطمون رو به زیباترین شکل پیش ببریم. عزیزای دلم، چه تجربه‌ای داشتید؟ چقدر توی زندگیتون معنا و مفهوم جملاتتون رو به شکل دیگه‌ای به طرف مقابلتون القا کردید در صورتی که هدفتون چیز دیگه بوده و بیان شما اصلا به نوع دیگه‌ای بوده، اما طرف مقابل فقط اون حس منفی رو از جملات شما شنیده و باعث شده که شما دل شکسته شید و حتی بعد گفتی که من بد بیانش کردم یا تو بد برداشت کردی، من منظورم این نبوده، اما اون آدم دیگه فقط همون جمله از شما توی ذهنش مونده. هر تجربه‌ای که داشتید با من و دوستان عزیزتون به اشتراک بذارید. اگر از این گونه ویدئوها رو دوست دارید که آماده کنم و با شما عزیزان جان به اشتراک بذارم، حتما برام بنویسید. عزیزای دلم، نور هستید. شما بهترین ها رو باید توی زندگیتون تجربه کنید، چه توی روابطتون، چه توی مسیرهای مختلف دیگه‌تون، چه از نظر سلامتی، چه از نظر شغلی. و من تمام تلاشم بر اینه که تا جایی که میتونم اطلاعاتی رو به دست بیارم و یاد بگیرم و بعد اونو با شما عزیزان جان به اشتراک بذارم. مراقب خودتون و انرژی ارزشمند وجودتون و کلامتون باشید. یا حق، خدا نگهدار.